سبینه Böyle WhatsApp bir tavır. Bilen de bu. Bak bir şey tut. Bilen de bir sağ. Başla buraya. David. Hegonti. Hegonti. باید حتما بره رام. باید رام کرو. بره رام سه. خود بره رام. سیستم بره. سیستم. تابعی. خب. می‌چینیش. نکین. می‌چینیش چه برام. خب می‌ریز. بیاو. خب. بیاو ده. خب ده دوستی یعنی. من نشون هیگونتی. همه هیگونت غیر تو. بیاو. Sana? Tam neyse bana, neyse. Neyse burada evet. Bak şuraya bak. Yine ben televizyon. Nazarıyla sohbet kren خود برسی آرام سویت بود. نه خوب هیچی نیست تو حالا بس اینکه یه تخت کمیه. حالا بس یه تخت. یه تخته هیچی دو تخته کمیه. این یک تا همشم. خوبه که نه زورتی ها؟ میخوام با اون درمونت که نه زورتی ها؟ تا خوب کتی آشغالی من هیچی نیست من اونم نشستم تو که هیچی او رو زنیم مردم خدا خوب من هیچی نیست چجوریه واسه و جون هیچی نی؟ زنده من نابود شدید؟ زنده من نابود شدی هیچی نی؟ هیچی نی خونو که من های هیچی نی مردمی که من روان پزشکی هم من دیونه خونه چه خواهی اونو که من دیونه خونه چه خواهی هیچی نی دیونه روانی چجور روانی
Espresso. Öyle yaparsın. Seninle ramyanda. Devam ettirerler. Nasıl yani? Orada da iyi çek. Lektör reyane şişeگر قلب روپرسا اسد پوست موتور زراعت کشیدن پزشک
چه اینجا که ازت دویدور نبود عصب کشی جراحی دندان دکتر امین رحیمی متخصص قلب عروق طرف مرکز دکتر منار رضوانی متخصص اعصاب روان پزشک منار رضوانی دکتر منار رضوانی دکتر منار رضوانی دکتر منار رضوانی منار رضوانی متخصص راه صالحی تزیزات دکتر بالا دکتر منار رضوانی ایداد بیداد خلاصه شمارش صفر 913 752 45 20 لطفاً پیام بده الو سلام خوبی بنده سلامتی
قربونت میشم، ممنون، چاچم، قربونت. من حقیقتش اون روز گفتی روان پزشک باید نامه بده و اینو حقیقتش ما رو رفتیم من شرخ مخ هرچی گشتیم دید 2 روز هرچی اصرارش شدم خوش خیاپای خوش نیره هر کاری کردیم فایناش نترسم باید مشتم پزشکی الانم فعلا هیچی و من میرو حقیقتش اصلا نمونس کنم نشیر کردیم نه یه روان پزشکی لردیگون بیان اون رو بسته بی رفتم خواست یعنی بهش بگم بیا هم میرو پیام فرستم سیش دقیقتش ما نیتریم بیم محل باید مریض بیورین و الان نونم با خدا نونم شکنم با خدا نونم خب همینش موندمه الهی رفیقی دوری من در مونگاه کاری کنه برم سراغش اگر ووبی چشم اگر ووبی من والا دل میخواه برمش باش الان نیتر یه کاری کنی چه بدون همو چی بیگو الا آقا همو چی یه گزارشی همه همسایه و اینو همه آشنایه رفیقه بنویسم امضاش کنن چه با مشکل روانی داره اینو باش باشه لا پرسجو که تحقیق کن اگر وابویا آیتر حتی خواهرش هم امضای کنی آها خیلی امضای کنن مشکل نداری یه چند تا امضای کنن چه مشکل روانی داره و این حرفلی برای مشتهش رو امضاش کنن همینو چی شناسنش همینو چی دیدنشه خب باشه پر منتظر تو باشه ممنون دست در نکنه ممنون خدا چی کنی تو؟ اوه سیمان لم نیم نه
سالم بی ان روانی بیه خیه پچه او ایزه یک سیمانیش تازه بی واسه هی بگه من سالم هم هیچی نی بر روانی همی کار نکردن نشونه روانی بیه روانی ای وای بگه من روانی هم که بخوی اصلا در کار نیست این هرس آن دیونه نخره آدمی که عقلاره هرس دیونه نخره روانی هرس نخرم فقط میخوام و ثابت کنم چه روانیه هرس نخرم خیلی هم راحتم خیلی هم راحتم خیلی هم خوبم خیلی هم راحت سلام روانی ده مشخص آبی روانیه روانی بیانه اصلا شکی من روانی بیانه نیست چه؟ انتظار یا آن روانی نی کار انجام بید آی روانی آی روانی نجاسن ته میگم ده انتظار یعنی چی انتظار آن روانی داره چی انتظار دیونیت داره من انتظار دیونیت داشته بون خاک بر سر مو خاک بر سر مو انتظار تینی دیونه داشته بون کار کردی آخ دیوانه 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 شده دیوانه ای خدا میگه دیوانه تشنجی بختم واسه بخته دیوانه تشنجی بختم واسه بختش بگاتی جافشی زنو میره من مغزش آخه دیونه آخه دیونه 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 تشنزی دیونه تشنزی بختم واسه بختش بگاتی جافشی زنو میره من مغزش صدا مهم نیست مفهوم مهمه که از رسید معنی شعر هم مهم نیست که از رسید معنی شعر فهمستی صدا قشنگ بیدن صدا زیاد مهم نیست مهم نیست اصلا مهم نیست فقط مهم یعنی چه بفهمیم و گفتم چه گفتم دیوونه تشنجی بختم واسه بخته هرچی هم باش صحبتی کنم میره و من مغزه دیوونه تشنجی دیوونه
استطعتم Co wiem, دکتر سلام خوبی؟
سلامتی قربونه. دکتر حقیقتش یه جریانی داشتم میخواستم نم روانپزشک آشنا چیزی نمیاری؟ نه همونی در مگایدنی؟ تو الان هم تیتر الان 5 دقیقه بفرستم اومد باشه. یا الله دکتر سلام. قاسم احوالت عزیزم خوبی خوشی؟ چطوری؟ سلامتی؟ خوبی؟ چقدر دکتر خوبی؟ سلامتی خوشی قربون برم. عزیزم چی چه خبر؟ خوبی خوشی سلامتی؟ خوبی؟ قربون برم در خدمتم. خوبی؟ عزیزم چه خبر؟ شوچ قربون برم. چیکنی کلو بیری؟ عشقی دکتر ما خو چی بگیرم در جهان سیانه وش عروسی نام حواس بیانه خمت نامندی. خب آی ما از قبل عروسی جناب عالی تعالی مشکلات سیم پیش اومده. بعد حقیقتا خاصی کمیچون در خدمت. ما خانمون حقیقتا بخوام مثلا در کل بگم شکاک بودیم مثلا صفرش شکاکی بعد یه جورایی مثلا هر سپاس میکنه ثابت کنیم که با هیچ مثلا ما رفتار اخلاقی غیر قانونی بینو نداشتیم اصلا خب به حل حال من این مدت الان اصلا یه جوری فشار روانی یه جوری مثلا حرفی هیچ کنه قبول نی کنه تا خواهرش مثلا بیاد نزدیک این چسش خواهر شما باش که از دیدید که نویسا پرخاشگری با خون پرخاشگری روزی 1000 بار جهر حقیقت شما رو هم رفتم اون کوچه پزشکان رو دیگم خب یه گشتی هم هر چی گشتم یه تابلوی فامیلیش خدا چی بی مونا فامیلیش هم میگه روان روان پزشک خب اون یه چی بی بعد من علاوه از این اون رسیدان چی بیا خدمتون کسی نشونسی حقیقتش ما بیشتر مشکل اصلی این که خانم قبول میکنه بیا با هم همراه که بریم تی دکتر الان میخوام بیارم چیزی مثلا خدمت زنابانی چه پزشک عمومیه باز هم مثلا شک داره یه خب برو یه جای مثلا این که خیلی اوضاعش خرابه بلاز روی راه یعنی خیلی ما اینو بیاریم او سمت اگر روی دکتر روانپزشکی حقیقتا من ناگفتم نمونه دکتر حقیقتا ما یه جورایی به بنبست خرد زندگی
فقط میخوام الان ای درمون رو بو من راحت ترم خدایی ای درمون رو بو خب اگر هم قرار هیچ ادامه پیدا کنه ما حقیقتا میتونم باز زندگی کنم الان هیچ شاید دارو بتونم ناش دارو هیچی ناش هیچ دوشت به خدا ما یعنی دیروز دقیقا ماشین رو بردم زمش دم در اتاق خام رفتم اون ماشین رو چشیمش به نگاه کنم یعنی یه خیلی چند کنیم ایگه تی خیلی نبایی من مشکوک هیچی میرم. ایگه می هیچی من روانی آمدن که دویم ایگم با بیا برای منه تو منه باید دویم ایگم با بیا برای من تو منه یعنی وحشت ناش یعنی زندگی مچه مثلا استخواستم هر طوری ایتری که مچه میگه نمیخوام من یه دویده سراغ دارم بروجن ایتری باش بروجن یعنی هیچ بوی بیایی هیچ بوی بیایی هی بخور اگر بیا خب میبرمش میجوردی اصلا برمش تهران با اونم به چند من ماشی بشینه هر جا بگویی برمش هر جا بگویی برمش ولی خود دقدقه ما دکتر الان من همون چی بگی یه جای گفتنش هست یا نه دقدقه ما یه نه که خب احتمال داره اصلا این زن تا آخر عمرش هیچ نبود تازه مثلا با یه زنی یه اخلاق داره زندگی کنی میتونم با زندگی کنم میگه خب حقیقتا هم یه چیزی هم گرفته نه یه اتفاقش تو بست والا بگم چی فکر کنم دکتر علیو کبرانیون رو بشناسی ناتی ما پشت کردیم بیرون تیمونین رو علی نشناسی اما علی عاشق بیشتر اوضاعش خیلی خراب بوده وحشتناک یعنی کبرا الان باید بچه‌ای بلوبی من یه جایی که یعنی دکتر ببینیش خود اصلا روحت در میاد روح روانت در جیبی بوایی جایی ما رفتن حقیقتش کمش کبرا کنیم یه عمر رو میگه تو نرفتی کمش کبرا کنیم یه نظری رو کبرا کنیم کبرا ازن تیناییه یه نظری هشتونی ما ای عمر گینه ثابت کنیم زندگی شیرازه زندگی خوبه از عوارض شچون بیماری روانی خوده خیلی به هر حال خواستم یه جوری هر طوری ایتالی دکتر من دای حرفی خواهم یه حرف بزنم یا خورده یه همون که چی بود حقیقتا دکتر درمونش 50% رای میگه خب یه چه تأیید کنن یه روانپزشکی یه چیز یه مور معتبر تأیید کنن چی یا سلامت روانیش به دست یایه یا اصلا یه سلامت روانی یه سیمونی چه خودمون قانون ایران بغیر از این دکتر خوب قانون ایران دیگه چه یه وقتی آقا بیشتر زندگی جان بسونی باید رضایت زن اول بود در صورت جنون فوت باید چند تا قانون یه رچیدی سیمون گفت در صورت اینو رضایتش لازم نیست میخوام آقا یا اگه واقعا قادر به ادامه زندگی کنم زن بسونم بدون اجازهش چیزی دونم تا اجازه شد واقعا ما میشه دویدو درمان سرویس رو بید صبح بخوام اجازه شده اسمم چی؟ خب هم زن اسمم بیشتر قاسم پرگو چی کنیم؟ والا ما همون چی بگم خدمت تو چطور ما بگم یه چند تا دویدوریش ناسون بگو خب چه باید دوریش کش یعنی هیچ بگو بیرسیم بیامیر نه میتر ما دوزن و اصفهان طرفه ولی حالا باز ما پرس کنم منم کسی هستی که با تر سیار بیام یه پرسی بکنه لعه کسی بی اون بیشتر اون تاییدیه نمیخوام کسی نوریش تاییدیه ندونه دینش رو تاییدیه ازدواج هست؟ الان تا اینو خوب کنیم تا همه چی باید 5 دقیقه زن بستون تو ای 5 دقیقه باش حالا تا من ازش کناسید خبر شدیم بخواستم شما تو نامون بذارم 913 این شما که الان تماس یافتون با 913 950 شما رو کنم همین که تماس یافتون با 9381 بله خب واسه خبر شدیم تلویزیون ما در خدمت دویدو اصلا هیچ هم احساب خیلی خوبه میگه یک کمک همپینی خیلی لطفا عزیزان ما در خدمتی موضوع قربونت خوشحال زنگ زنمت باش دست در بکن دویدو مردم دست در بکن قربان
هم روزی دعوت توی سیزنی ده و کوی ری دون صبح ری دون پسی نمی ری روانی هم خدا هوا کوی ری و کوی ری ری کورو تو روز صبح ری قهوه خیلی سندراش بدی البخار خدا بخش اجازه نشد دیونه اسمته آن دیونه اجازه شدون بعدين زي جاربي تسي شو سلسلة بعدين زي جاربي مثلا روز السابع اللي أران قاعد خير الراس بوي كذا قاعد خير شو ماشي دروي شو تعرف راس نزلني كوابي ايش خير كولي بيدي ايش خير كولي بيدي كوابي كولي بيدي كولي بيدي شو صوب زي بس نمري بعتنا كولي بيدي بعتنا كولي بيدي زي مجد كشت كوابي ایدی کار کنم ابرام بشین كوابي خبر كوابي بتس شو سامته سی همیشه سيسي میخواستی سيسي ني خايسي بقول چیکاره می منی سالمو سالم منی سالمو منی هیچی. هیچی خب وقتی ایچنی چیکاره می خطز تتني نسيت مثلا يصير ريبه روز دافلا ريبه يا وقتی ایگوی سالمون ولی ایچنه زندگی کنم زندگی ایچنی همون چی میگه فقط دنبال یه چی فقط دنبال یه چی این زندگی خود خواست زندگی خود خواست تا پس این بای کبرا و سرابی از نو کبرا بس همین ساخته دنیا ریبا کوچ چه روزی ده بیاوت تو ریبه ده همین در ساخته مورد مردم درست صحبت ابا خواست درست صحبت کنم درست زندگی شدی تا من درست صحبت کنم در مورد بیا بره تا کار میکنم یا بل کار نه فقط این خب هی بیزی کنی من اعصاب نارم کار نه من اعصاب نارم بره تا اعصاب نمیری کاری لختی کنی اعصاب نمیری بره تو تا قرآن بره بعد برای بره ایگان برای بای بعد دستم من دقیقی شوت بعد شوت بزی خفو بزی برای من تا کار میکنم چه صفحه بزی برای من تو تا کار میکنم مکانا کار بزی تو من فقط تو تو تا کار میکنم بزی من تو من تو ده حوصله نه هی حوصله نه نموره هی هرچی روز هموره هی کنم حوصله نه هرچی روز هی بزی من مدونی مثلا تا ایک تاچیر زری بیان میرم چه روزی دم ایکو ایره ولی چه همون هی ایتنی هم مدونی بیان میره هم مدونی بتسی مثلا که ما توی رمضان سیت چی کار نمی سیت چی کار نمی به همون زان همون و درد میرفتی سیزان که یه دبیشن وقتی زندگی درست حسابی نه زندگی نچردی نخواست نیخوام من زندگی نیخوام سینجینم سیتی نیخواه جزی که برای علی دارد چطور نیخواه زندگی کنی زندگی نتر نابود کردی نیخواه تنگ ما خواستم تو نخواست خب بیابرم که دویدور من چه مبرده دویدور بیابرم دویدور اگه سالیم بیابرم که دویدور و دویدور اگه بگه سالیم تو خود برم مریض میشه را بایزدن مردم مریض میشه را بایزدن مردم مریض میشه 5 شب بسنه بیدی کنی را مریض هیچی نیست میشه را بایزدن مردم مریض آشغالی کثافت بذار برم کثافت آشغال بذار برم تو خب مریض والا مریض تو نجات بذار برم وقت بتنی درمون نه بذار برم تو ربان بذار برم تو باید راستی شما بذار من تو بابا این خانم وایسی میکنم
تو دستم ببین نه این وایسی تو دستم ببین انی گفتی برام توی رفتم ببری چون چی دیگه برام توی میرم وقتی که این حوصله نکار کنی تو نکار کنی چیکار حوصله داشته بود یا نداشته بود چه تنه نبینم بس تو نکار کنی همین وقت رو نبینی او دخواه دونه رباچی حالا دونه رباچی همین چه تنه نبینم رباچی همین چه تنه رباچی همین چه نبینم رباچی 20 ساله رباچی همین سرش رباچی بدبخت 20 ساله همون سرش 20 ساله همون 20 ساله چردن همون 20 ساله چردن چه رباچی تو منو بیچاره چه بتونه 20 ساله چه با کبرا 20 ساله چه با خود کبرا تو خود کبرا تو خود کبرا خود کبرا 20 ساله چردن خلاص خود کبرا زنده مون نابود چردن زنده مون تو کبرا نابود چردن 20 ساله آشغال